فرید سفری، پژوهشگر مؤسسه مطالعات انرژی از تورنتو با ما هستند. خوش آمدین آقای سفری. روز گذشته اولین روز از اعتصابات سراسری بر اساس فراخوان‌های گسترده‌ای بود که منتشر شده بود. پیش‌بینی شما از روزهای آینده چیه؟ فردا و در حقیقت امروز و فردا؟ درود بر شما. ببینید، امروز خب روز بزرگی بود. ما سراسری ترین و گسترده ترین اعتصابات رو شاهد بودیم و در واقع دیدیم که بعد از حدود 3 ماه کشتار، سرکوب و خونساسازی عملیات از مردم در مقابل هم قرار دادن بخش‌های مختلف جامعه که حاکمیت و جمهوری اسلامی سعی بر اون داشت که مردم رو خونسا کنه از این جنبش و مردم اون عملیات رو از مردم بگیره، امروز دیدیم که مردم اتفاقا پخته تر شدن و تونستن این عملیات رو به خودشون برگردونن و در واقع نشون بدن که با همدیگه هستن برای یک هدف مشترک و در یک روز تونستن با این بستن مغازه های خودشون و بیا به سر کار نرفتن در برخی از بخش ها در واقع این رو نشون بدن که هنوز هستن و این نقشه جمهوری اسلامی که شما بنشینید و ما عملیات داریم و ما اوضاع را بهتر خواهیم کرد رو دست رد برش گذاشتن و مردم خودشون میخواهند که در واقع تعیین کننده باشن و این خیلی مهم بود. برای روزهای آینده هم پیش بینی میشه که این اعتصابات الان که مردم نتیجه کار خودشون رو دیدن بتونن هماهنگ‌تر بشن، متشکل‌تر بشن و در یک سازماندهی خودشون رو به پیش ببرن. آقای سفری، گزارش هایی داشتیم از اینکه مقامات حکومتی خیلی سعی کردن تهدید بکنن، فشار بیارن بر کسبه. به طور مثال بر اساس گزارش هنگاو داشتیم که ماموران امنیتی برای فشار بر بازاریان سنندج، پاوه و کرمانشاه حساب بانکی های اونها رو به صورت غیرقانونی مسدود کردن. چقدر فکر میکنید حکومت بتونه با این تهدیدها و با این گونه اعمال جلوی اعتصابات رو بگیره؟ ببینید، وقتی بر سر یک هدف، یعنی هدف آزادی و با همون بحث انقلاب زن، زندگی، آزادی، مردم در واقع هدف خودش رو تعیین کرده باشن و با هم دیگه باشن، این دسته از کارها نمیتونه اونها رو از هدف خودشون منصرف کنه. اونها تا همین الانش هم فشارهای بسیار زیادی چه در شهرهایی که گفتین چه در جاهای دیگه ایران متحمل شدن و اینها در واقع اتفاقات جدیدی نیست. من فکر میکنم که با گسترده تر شدن و بزرگتر شدن و همچنین هدفمندتر شدن، این خیلی مهمه که اعتصابات کم کم به سمت هدفمندتر شدن بره، یعنی که یک هدف مشخص رو بذارن و در واقع برای تحقق اون بکوشن و همچنین بزرگتر شدنش در مخصوصا بخش‌های حمل و نقل و انرژی که میتونه هم روی شریان‌های حیاتی رژیم تاثیر بذاره و هم روی در واقع بخش‌های مختلف جامعه، این گستردگی باعث بشه که در واقع مردم اون عملیات بیشتر رو پیدا کنن و تاثیر جدی بذارن و در واقع جنبش حرکت بهتری رو در واقع ادامه بده.